رئیسی در سال 1396 در حالی که تولیت آستان قدس رضوی را بر عهده داشت، خود را نامزد ریاست جمهوری کرد. در آن انتخابات او از حسن روحانی شکست خورد، اما رأی قابل ملاحظه‌ای را کسب کرد. آرایی که نشان می‌داد بخشی از جامعه ایران از سیاست حسن روحانی گلایه دارند. همین در 4 سال دوم دولت روحانی رخ نمایان کرد و او با شورش اجتماعی ناشی از نارضایتی عمومی مردم از مسائل اقتصادی مواجه شد. 4 سال بعد در سال 1400 رئیسی خود را بار دیگر نامزد ریاست جمهوری کرد. مردم سرخورده از معیشت و مشکلات نسبت به گذشته حضور کمتری در انتخابات داشتند، اما آرای ابراهیم رئیسی نسبت به انتخابات قبلی بیشتر شده بود. این نشان می‌دهد که بسیاری از مردم به او برای حل مشکلات ایران امید بستند. میزان مشارکت 48 او با شورش اجتماعی ناشی از نارضایتی عمومی مردم از مسائل اقتصادی مواجه شد. آقای سید ابراهیم رئیسی با 17,926,345 رأی حائز مقام اول و از طرف مردم عزیزمان امانتدار دستگاه اجرایی و به عنوان رئیس جمهور انتخاب شدند. رئیسی در آغاز قرن جدید شمسی در حالی به عنوان رئیس جمهور برگزیده شده که کشور با مشکلات بسیار زیاد اقتصادی ناشی از تحریم همه‌جانبه آمریکا و ناکارآمدی برخی از کارگزاران دولتی در شناخت اولویت‌ها روبروست. همین باعث شده که قیمت کالا در کشور به شدت افزایش پیدا کند. از سوی دیگر با اینکه ایران توانسته واکسن کرونایی تولید خود را به مرحله واکسیناسیون سراسری برساند، اما روند بیماری کرونا رو به افزایش است. در کنار اینها اما گفتگوهای میان ایران و کشورهای غربی بر سر مسائل هسته‌ای همچنان در جریان است. روحانی در روزهای پایانی دولتش امیدوار بود که با رئیس جمهور بایدن به توافق برسد و آمریکا به توافق هسته‌ای برگردد، اما دولت جدید آمریکا سرسختی نشان داد و مسائلی بیش از توافق هسته‌ای مثل موضوعات برنامه موشکی ایران را طلب کرد. همین مذاکرات را تا حدودی سخت کرده است. با این حال به نظر می رسد موضوع توافقنامه هسته‌ای ایران و غرب از سیاست دولت‌ها در ایران فراتر رفته و به مسئله نظام تبدیل شده است. با این شرایط آیا با آغاز قرن جدید و دولت جدید ابراهیم رئیسی تحولی مهم در آینده ایران رخ خواهد داد؟ ایران با رئیسی به کجا خواهد رفت؟ ابراهیم رئیسی همانند آیت الله خامنه‌ای رهبر انقلاب اسلامی ایران در شهر مشهد به دنیا آمده است. در نوجوانی به حوزه علمیه رفت. من 5 ساله بودم که پدرم مرحوم شد. پدر من روحانی بود. وقتی مرحوم شد درآمد اونچنان نداشت که بخواد مثلا بعد از خودش ماها زندگی داره بشه. زندگی من تا 2-3 سال اول طلبگی خب وضعیت اقتصادی خیلی پایینی ما داشتیم. برنج 1 کیلویی من اصلا یادم نمیاد. چون مثلا یه دفعه رفته باشم مثلا نیم کیلو گوشت خریده باشم من یادم نمیاد. کار میکردم، میامدم توی بازار بساط پهن میکردم. 2-3 تا مغازه بود درش کار میکردم. یه جای جانماز میفروختن، منم مثلا به عنوانی که مادرم میذاشت اونجا که برم کار کنم. با پیروزی انقلاب اسلامی ایران تحولی جدید در ساختارهای حاکمیتی کشور رخ داد. ابراهیم رئیسی در 20 سالگی به عنوان دادیار دادگاه‌های شهر کرج در حومه پایتخت انتخاب شد. در سالهای بعد او به عنوان دادستان استانهای غربی مشغول به کار بود، شهرهایی که به جبهه جنگ ایران و عراق نزدیک بودند و او گاهی وقتها به جبهه نبرد می‌رفت. اگر مردم در جریانات سیاسی می‌بینیم که فعالانه در صحنه حضور دارند و به پیام امامشان و رهبرشان گوش فرا می‌دهند، آنجا که پای مال است، آنجا که پای جان است، آنجا که پای فرزند است و خلاصه در همه امتحانات
و در همه جریانات حضور و جانفشانی مردم نقطه بسیار مهم و اساسی پیروزی انقلاب و نهضت ماست. بعد از آن به تهران آمد و به عنوان معاون دادستان پایتخت مشغول به کار شد. در آن سالها برخورد با گروهک‌های مسلح تروریستی به عنوان یک مسئله پیچیده درآمده بود. جمهوری اسلامی ایران هم در مرزهایش با عراق درگیر جنگ بود و هم مردم کوچه و بازار در شهرها توسط گروه‌های مسلح مورد حمله قرار می‌گرفتند. 17,000 نفر از مردم و نیروهای انقلاب توسط این گروه‌های مسلح تروریستی کشته شدند. با پایان جنگ ایران و عراق، نیروهای نظامی سازمان مجاهدین خلق در تابستان 1367 به عنوان بزرگترین گروه مخالف مسلح جمهوری اسلامی از مرزهای غربی به ایران حمله کردند. طی 4 روز مقاومت، مجاهدین خلق شکست سختی خوردند. چند روز بعد امام خمینی، رهبر انقلاب اسلامی، در نامه‌ای 3 نفر از قضات کشور را مأمور کردند که پرونده زندانیان گروه‌های تروریستی را رسیدگی کنند. طبق گزارش‌های موجود، هماهنگی‌های میان زندانیان و سازمان مجاهدین خلق وجود داشت که در روز حمله به ایران برخی از زندانیان در زندان اوین و شهرهای دیگر قرار بر شورش گذاشته بودند. در روزهای بعد، هیئت رسیدگی با توجه به فضای جنگی موجود طی برگزاری جلسات رسیدگی رأی به اعدام برخی از زندانیان گروه‌های تروریستی داد. در نامه امام خمینی نامی از سید ابراهیم رئیسی نیست، اما بعدها برخی از مخالفان جمهوری اسلامی عنوان کردند که او عضو هیئت بررسی پرونده‌های این زندانیان بوده است، مسئله‌ای که هنوز صحت آن تایید نشده و حتی رئیسی در یک سخنرانی گفت که حکم امام خمینی برای بررسی قضایی این زندانیان را نداشته است. من حتی به دفتر نشر آثار حضرت امام گفتم دفتر نشر آثار حضرت امام به عنوان این رأی و نظری که امام دادند از مبانی فقهی که امام فرمودند تبیین کنن برای مردم، مبانی فقهیش رو روشن کنن، عملکرد رو نه، اصلا به عملکرد کار نداشته باشن، مبانی فقهی که امام این حکم دادن برای مردم روشن کنن. ما معتقدیم برخوردی که امام بزرگوار ما در جریان نفاق انجام دادن امنیت کشور رو برای همیشه از لوث وجود منافقین کشور را امام پاک کردن و این از اقدامات و کارهای قابل تقدیری بود که امام کردند و باید نسلها و عصرها ممدودار امام بزرگوار ما باشند. منتهای مراتب عرض کردم برای اینکه بعضی معتقد بودن هدف وسیله رو توجیه میکنه، حرفایی در ذهن مردم ایجاد کردن که اون حرفها باعث شد که ذهنها برش مشتبه بشه که نشه یا افرادی بیگناه بودن یا کم گناه بودن. نه، افرادی رو در سال 68 سال 67 اون که اقدام شد اون کاملا منطبق با موازین شرعی و قانونی و اونی که حکمش در دادگاه هم دادگاه بدوی هم دادگاه عالی اثبات شده بود. منتهای مراتب آقایون مثل که می‌خواستن نسبت به بنده تصفیه حساب کنن، در صورتی که به همون حکم امام مراجعه کنید. حکم امام کیا نوشته؟ هیئت 3 نفره کیا هستن؟ 1 دادستان، 2 قاضی شهر، 3 نماینده اطلاعات. من کدومی که از این سمت رو داشتم؟ من معاون دادستان بودم. نه سمت من تو اون حکم است نه اسم من. منتها شما میخواستن هم تصفیه حساب با امام بکنن، هم با انقلاب بکنن و هم با نظام بکنن. حضرت حجت الاسلام و المسلمین جناب آقای رئیسی، ریاست محترم بازرسی کل کشور. ابراهیم رئیسی تا سال 1371 دادستان تهران بود و بعد از آن به ریاست سازمان بازرسی کل کشور رسید. 10 سال در این سمت دولت هاشمی رفسنجانی و محمد خاتمی را مورد نظارت و ارزیابی قرار داد. سپس در 2 دوره ریاست آیت الله هاشمی شاهرودی و آیت الله آملی لاریجانی معاون اول قوه قضاییه ایران شد. بعد دادستان کل کشور شد و سپس تولیت آستان قدس رضوی را بر عهده گرفت تا اینکه پس از شکست در انتخابات 1396 ریاست جمهوری او رئیس قوه قضاییه ایران شد. رئیسی در خطوط سیاست ایران گرچه در میان جناح اصولگرا قرار دارد، اما چهره‌ای میان رو دارد. به دلیل جایگاه عمدتاً قضایی عدالت محور است.
در زمانی که در آستان قدس رضوی به عنوان یکی از بزرگترین بنیادهای مذهبی و عامل منفعی ایران حضور داشت، از وجوهات وقفی نسبت به اجرای طرح‌های رفاهی در نقاط مختلف کشور اقدام کرد، از خانه‌سازی برای محرومان و حاشیه‌نشینان تا حضور در مناطق بحران زده مثل سیل و زلزله در ایران. در زمانی که در سال 1396 به عنوان رئیس دستگاه قضایی ایران از سوی رهبر معظم انقلاب اسلامی منصوب شد، ماجرای عدالت قضایی نیز در دستور کار او قرار گرفت. رئیسی بیش از هر قاضی القضاتی در ایران به استانهای کشور سفر کرده و بیواسطه با مردم به گفتگو نشسته است. اصلاح ساختار قدیمی دستگاه قضایی ایران از مهمترین مأموریت‌های رهبر معظم انقلاب به رئیسی بود. من 70% زدم برم پرونده رفته رو که تاییچه گم کردم. مدرکای قبل از اسارت به همه اینا گم کردم. شما که استاندار محترم هستی، آقا جانبازن، مربوط به بنیاد شهید و جانبازان، ایشون یه ساعتی بیاد دفتر استادی بکن واقعین بسپرید. ایشون امروز پنجشنبه است، انشالله شنبه صبح برید دفتر آقای استاندار، یکی ایشون مشوره به یک کسی که قضیه شما رو پیگیری کنه. چی فهمید حاج خانم شما؟ حرفشو گوش کردید. من اومدم اینو میدم خیلی لطف کردن حاجی آقا باشه. ایشون اون همش هم دستور دادم. اینم شما انجام بده براشون. اینم من انجام بدیم. این حتما انجام بده. او برای اولین بار در تاریخ بعد از انقلاب اسلامی قانون حضور هیئت منصفه در دادگاه‌های سیاسی در ایران را اجرا کرد. گامی در جهت به رسمیت شناختن حق اعتراض در سیاست ایران. همین ماجرا را میتوان در درخواست عفو بسیاری از کسانی که به دلیل شورش بر علیه دولت روحانی شرکت کرده بودند از رهبر معظم انقلاب و موافقت او نیز مشاهده کرد. از سوی دیگر در اقدامی نادر 157,000 حکم جایگزین از زندان هم در دوران رئیسی صادر شد که در نوع خودش جالب توجه است. میگید آقا تبری آدم خوبیه. رئیسی در قوه قضایی همچنین به مبارزه با فساد در جمهوری اسلامی ایران پرداخت. یکی از مهمترین پرونده‌های فساد مدیران اجرایی در ایران، دستگیری و دادگاهی کردن اکبر تبری، رئیس اجرایی دفتر رئیس قوه قضایی سابق ایران بود که یک باند ارتشا و فساد در دستگاه قضایی ایران ایجاد کرده بود. در این پرونده عده‌ای قضات و کارکنان قضایی ایران دستگیر و زندانی شدند. مدیران دولتی زیادی هم به جرم‌های متعدد مورد تعقیب قرار گرفتند و محاکمه شدند. از برادر رئیس جمهور حسن روحانی تا رئیس بانک مرکزی ایران. رئیسی از دهه 70 با گروه‌های مقاومت منطقه‌ای رابطه دوستانه‌ای برقرار کرده است. او در سالهای متمادی در اجلاس‌های مرتبط با محور مقاومت حضوری فعال داشت. تربیت گشتیم با رزم و شهادت، کردیم بر سجاده‌های خون عبادت. دشمن آمریکا و اسرائیل چدید عیسی را عشق و جنگ ما را، بگرفت با خشمش هدف فرهنگ ما را. این از فریاد جوانان افغانستانی، دنیا بدانید سید علی یعنی خمینی. ماشاءالله. ما با کار ما زنده باشید. شما رمز استقامت و ایستادگی و انشالله امیدواری اهل دین و ناامیدی بیدینی ها هستین و مستکبرین انشالله. سلامت. خدا شما رو حفظ کنه انشالله. خدا حفظ کنه. و در سوریه زمانی که جنگ در حال انجام بود، در عراق نیز او رابطه دوستانه با رهبران مختلف گروه‌های مقاومت دارد.
رئیسی اولین مقام رسمی و بلندپایه جمهوری اسلامی ایران بود که برای پیگیری ترور شهید سلیمانی و همراهانش از طرف ایران به این کشور سفر کرد. او در دیدار با رئیس جمهور، نخست وزیر و رئیس دستگاه قضایی عراق و دیگر مقامات این کشور به تعیین تکلیف پرونده قضایی ترور فرماندهان شهید مقاومت تاکید کرد. از این رو رئیسی را میتوان نزدیک به گفتمان مقاومت در خاورمیانه دانست. این مسئله را در اولین گفتگوی مطبوعاتیش بعد از ریاست جمهوری میتوان مشاهده کرد. پیام ملت ایران پیام پافشاری بر ارزش‌های انقلاب شکوهمند اسلامی بود. پیام ملت ایران پیام تداوم راه امام بزرگوار ما و شهدای عالی قدر انقلاب اسلامی و به ویژه شهید عزیز و سردار دلها حاج قاسم سلیمانی بود. رئیس جمهور جدید ایران برای اداره کشور با بیم و امیدهای زیادی روبروست. او در مسئله داخلی ابتدا باید مشکلات اقتصادی زیادی که مردم با آن درگیر هستند را حل کند. تقریباً این یک درخواست عمومی از اوست. ما روابط ناسالم اداری را، فساد را، ظلم را، هر گونه روابط غیر عادلانه را معتقدیم برخلاف کرامت انسانه. اگر مردم بدانند شیرینی عدالت را به غیر عدالت رضایت نمیدن، کی باید عدالت رو برپا کنه؟ لیقوم الناس بالقسط. مردم باید فاعل این فعل باشن. امروزم من به عنوان خدمتگزار شما و امین شما مردم عرض میکنم، شما که در صحنه باشید، شما جوانای عزیز که حضور داشته باشید، زن و مرد، حتما بدانید با مدد الهی، با دست توانای شما در این کشور عدالت اجرایی خواهد شد. در روزهایی که دولت حسن روحانی در حال انتقال به ابراهیم رئیسی بود، بحران‌های زیادی در کشور رخ نمایان کرد که میتوان در آینده نیز رخ دهد. بحران کمبود برق در ابتدای تابستان نشان داد که جدا از فساد در صنعت برق، بازسازی و نوسازی نیروگاه‌های برق باید در اولویت قرار گیرد. ضمن اینکه سیاست‌های دولت روحانی در بورس باعث ضرر و زیان بسیاری برای مردم شده است که رئیسی قول حل آنها را داده. ماجرای کم آبی در استان نفتخیز خوزستان و استان محروم سیستان و بلوچستان مثل یک بمب ساعتی دولت رئیسی را تهدید می‌کند که باید او برای آن چاره‌ای بیندیشد. گرچه رئیسی میگوید که نسبت به رفع محرومیت‌های موجود اقدام عاجل خواهد کرد، همچنین بسیاری از ابراهیم رئیسی انتظار دارند که وضعیت فساد در دولت را که باعث ناکارآمدی و ایجاد راند شده از بین ببرد. دولت رئیسی با توجه به اینکه تمام قوای اجرایی و نظارتی کشور تا حدود زیادی در اختیار جناح موسوم به اصولگراست، این امید را دارد که در برنامه‌ریزی، اجرا و همراهی دولت و مجلس با ریاست باقر قالیباف بدون مشکلات گذشته اقدام کند. از سوی دیگر بسیاری از نهادهای انقلابی هم با او همسو هستند. این را می‌توان در استقبال از ریاست جمهوری او مشاهده کرد. در سوی دیگر اصلاح طلبان هم گرچه در انتخابات شکست خوردند، اما این امیدواری را دارند که با توجه به منش اخلاقی رئیسی، دولت او یک دولت وحدت ملی باشد. البته در دیدگاه کلان به نظر می رسد که رؤیای آنها محقق نخواهد شد، اما آنها نیز بر این باور هستند که دولت رئیسی نه تندروی احمدی نژاد را دارد، نه کندروی حسن روحانی را. دولت رئیسی در بزنگاه خروج آمریکا از افغانستان و سخن از ترک عراق در ایران استقرار می‌یابد و این یک فرصت برای شعار سیاست خارجی دولت برای بسط گفتمان مقاومت و همگرایی در منطقه است. گرچه استراتژی‌های نظام توسط رهبر انقلاب اسلامی تبیین می‌شود، اما دولت ابراهیم رئیسی نیز با غرب میانه‌ای ندارد. مانند دولت حسن روحانی، پروژه‌های داخلی را معطل مذاکرات هسته‌ای نخواهد کرد. در نوع تعامل با همه کشورها و با همه دنیا محورمون حفظ کرامت و عزت ملت ایران خواهد بود. ببینید اینا نتونستن زندگی مردم اداره کنن و همه مشکلات به نام تحریمات تموم کردن. در صورتی که مرغ و تخم چه ربطی داره به تحریم‌ها؟ جوجه کشی‌ها چه ربطی داره به تحریم‌ها؟
پیاز اضافه آوردن چرا به تحریما؟ ببینید خیلی از کارا رو مردم را به تحریما نمیدن. نوع بی‌تدبیری دولت بر هیچ کس الان پوشیده نیست. در رابطه با قضیه بنزین تصمیم گیرنده خود دولت بود. اجراش بسیار بی‌تدبیری شد درش. اولین پاسخگو در این قضیه باید آقای روحانی باشه. منم مثل شما صبح جمعه دیدم قیمت تغییر کرد. وقتی که میان میگن که آقا ما صبح جمعه متوجه شدیم، این بدترین نوع برخورد با مردمه. من 4 روز قبل فهمیدم اینا میخوان این کارو انجام بدن. برداشتم یک یادداشت رسمی نوشتم برای دولت که آقا من شنیدم این کار رو میخواد شما اجرا بکنید قضیه بنزین رو و این کار بدون اینکه زمینه‌ها و مقدماتش آماده بشه، این حتما مشکلات جدی رو به دنبال داره. یادداشت رسمی دادم به دولت. متاسفانه بی‌تدبیری بسیار روشنی در رابطه با آبان 98 اتفاق افتاد که برای هیچ کس پوشیده نیست و بعدم حاضر نشدن پیگیری‌های لازم رو انجام بدن یا یه عذرخواهی بکنن از مردم. من آبان 98 رفتم کرج بعد از حادثه. یه جمعی از خانواده‌ها بودن، خیلی واقعا دیدن خانواده‌ها، پدر، مادر، افرادی که در واقع کسانشون از دست داده بودن خیلی دلخراش بود. رفتم ازشون احوالشون رو پرسیدم، استمالت کردم. دلمون آروم شه. این همه حرفی که پشت سرمون زده میشد، من چون میگم پدرم جانبازه، انقدر حرف پشت سر ما زده شد تا زمانی که شهید اعلام شد واقعا اولین واقعا آبان 98 هر کی بازداشت بود غیر از یک چند نفری که اینا ارتباطات خارجی داشتن و بحثشون بحث علاوه بر مسئله حضور 98 مسائل ارتباطات جاسوسی نداشتن، همه اینها ما طی درخواستی از رهبری معظم انقلاب ایشون محبت کردن، همه اینا رو عفوشون کردن، آزاد شدن. نه الان خیلی وقت آزاد شدن. از این رو دولت رئیسی بیش از آنکه نگاه به غرب داشته باشد، اتکا به داخل را مورد نظر قرار داد. اما این به این معنی نیست که مذاکرات هسته‌ای تعطیل خواهد شد و یا توافقی صورت نمیگیرد. آقای دکتر میخواستم بدونم در صورت لغو تحریما و برداشته شدن آن و درخواستایی که ایران داشته اگر انجام بشه، شما حاضر به ملاقات با رئیس جمهور آمریکا هستین برای رفع مشکلاتی که بین دو کشور است؟ خیر. ائتلاف ما با کشاورزان، کارگران، کارمندان، فرهنگیان، بازنشستگان، همه اقشار، همه نخبگان، دانشگاهیان، حوزویان، ما با اینا ائتلاف داریم. علیه کیا؟ علیه فساد، ناکارآمدی، زد و بند، سیاسی کاری، فرصت رو از دست دادنها در کشور. ابراهیم رئیسی در بزنگاه مهم تاریخی به عنوان رئیس جمهوری اسلامی ایران برگزیده شده است. او میتواند تاریخ ساز باشد، امیدها را برآورده کند و ادامه دهنده روند مورد علاقه حامیان انقلاب اسلامی باشد. در نگاه بسیاری او بهترین فرصت برای تشکیل دولت مردمی است.